سلام بیننده عزیزی برنامه اخباری آزادی. در این برنامه همکارانم آخرین خبرهای جهان و تاجیکستان را گرد آوردند که آنها را من مؤمن احمدی تقدیم خواهم کرد. امروز 3 مارس است. نگاه به سرخط خبرها. رهبران ایالات متحده آمریکا بار اول هدف از حمله به جمهوری اسلامی ایران را شرح دادند. از بین بردن توانایی ایران در استحصال موشک‌ها، نابود کردن ارتش دریایی و دیگر زیربناها تا که هیچگاه نتوانند سلاح هسته‌ای داشته باشند. صرف نظر از ادامه جنگ‌ها در خاورمیانه، تاجیکان مقیم منطقه کار را در کشورهای اقامتشان ادامه می‌دهند. گروهی از طبیبان تاجیکی از ایران به وطن برمیگشتند، هموطنان بیمار را نیز با خود گرفتند. بیمار از خویشتبار من نیست. او در بیمارستانی بود که من هم آنجا بودم. من طبیب جراح هستم. روز دوشنبه برای اولین بار از زمان آغاز عملیات حربی ایالات متحده آمریکا و اسرائیل علیه ایران، مقامات بلندپایه آمریکایی جریان اجرا و هدفهای این عملیات را شرح دادند. از روز 28 فوریه شهر و مناطق ایران شاهد حمله‌های نظامی ایالات متحده آمریکا و اسرائیل میباشند که این کشور را برای پیشبرد برنامه هسته‌ایش انتقاد میکنند. ایران میگوید از خود دفاع خواهد کرد. در جریان این حمله‌ها رهبر عالی ایران علی خامنه‌ای کشته شد. تفصیلات اخیر از خرامان بقازاده. در حالی که تهران حمله‌های موشکی و پهپادی خود را به هدف‌های در سراسر خلیج و خاورمیانه بس نکرده است، ایالات متحده هشدار داد که فشار را از هوا بالای ایران ادامه می‌دهد. این وضع نگرانی‌ها را از توسعه‌یابی نزاع در فراتر منطقه بیشتر کرده است. مقامات آمریکایی روز 2 مارس اعلام کردند که 6 سرباز آمریکایی در نتیجه جراحت‌هایی که از آتش جوابی ایران برداشته‌اند جان دادند و 3 هواپیمای جنگی آمریکایی در فضای کویت سرنگون شدند. در همین حال اسرائیل دامن حمله‌هایش را بالای جنگجویان حزب الله در بیرون از بیروت بیشتر می‌کند، مکانی که از آنجا جنگیان مورد حمایت ایران به سوی اسرائیل موشک پرتاب می‌کنند. پرزیدنت امریکا در اظهارات اولینش بعد از شروع جنگ تهدید ایران را قریب الوقوع قلمداد کرد. دونالد ترامپ روز 2 مارس در یک مراسم در کاخ سفید گفت: این شانس آخرین و بهترین ما برای ضربه زدن بود و ما حالا همین کار را میکنیم تا تهدید غیر قابل تحملی که از این رژیم بیمار و شوم برمی آید از بین برده شود. آنها واقعا هم بیمار و شوم هستند. هدفهای ما مشخصند. پیش از همه ما توانایی موشکی ایران را از بین میبریم. خودتان میبینید که این حالت هر ساعت تکرار می شود و آنها قابلیت آفریدن نمونه های نو را دارند. آنها مواد خیلی خوب استحصال میکنند. دوم اینکه ما همسایه آنها را از بین میبریم. ما الکی 10 کشتی را نابود کردیم. آنها در قعر بحر هستند. سوم اینکه ما ضمانت میدیم که سرمایه‌گذاری رقم 1 تروریسم هیچگاه به سلاح هسته‌ای دسترسی نیابد. هیچگاه به سلاح هسته‌ای دست نیابد. بعدی در نتیجه حمله‌های اسرائیل و آمریکا کشته شدن بسیاری از رهبران بلندپایه ایرانی از جمله رهبر عالی آیت الله علی خامنه‌ای، مقامات کنونی کشور در تلاش معین کردن رهبران نو هستند. علی لاریجانی رئیس شورای عالی امنیت ملی ایران امکانی گفتگو با واشنگتن را رد کرد، هرچند ترامپ اشاره نمود که چنین مذاکره امکان پذیر می باشد. لاریجانی در اظهاراتش در شبکه ایکس نوشت: ما با آمریکا مذاکره نمی کنیم و افزود ایران از خود دفاع خواهد کرد. در جریان یک نشست خبری که در فضای پربحث برپا شد، پیت هگست وزیر دفاع یا جنگ آمریکا گفت واشنگتن خود را محدود نمی کند و افزود سربازان آمریکایی در داخل ایران حضور ندارند. هدف عملیات حماسه خشم خیلی مشخص است: از بین بردن توانایی ایران در استحصال موشک‌ها، نابود کردن ارتش دریایی و دیگر زیربناها تا که هیچگاه نتوانند سلاح هسته‌ای داشته باشند. با توسعه یابی نزاع ایران در تلاش پیدا کردن پشتیبانی‌های دیپلماتی در بیرون از منطقه می باشد. وزیر کارهای خارجه چین وان ای در یک صحبت تلفنی با همتای ایرانیش عباس عراقچی بار دیگر وعده داد که از تهران پشتیبانی می کند. روسیه هم گفت ایران را دستگیری می کند. یک روز پیش از این پرزیدنت ولادیمیر پوتین کشتار خامنه‌ای را محکوم و توسعه عملیات حربی را در منطقه انتقاد نمود.
وزارت کارهای خارجه تاجیکستان از شهروندان این کشور خواسته است که تا به اعتدال آمدن وضعیت به ایران و کشورهای عربی خاورمیانه سفر نکنند. پروازها به اکثر کشورهای خاورمیانه در پی حمله آمریکا و اسرائیل به ایران قطع شده است. مقامات تاجیکستان وعده کردند که به شهروندان برای بیرون شدن از منطقه کمک میکنند. همکارم زرنگیز نوروزشاه و شهلای عبدالله با تاجیکانی که در ایران و دیگر کشورهای خاورمیانه هستند صحبت کردند و طوری از صحبت‌ها برمی‌آید نه همه آنهایی که در این کشورها هستند در فکر بازگشت به وطن هستند. در ایران راه قطعی آمدیم کراچی از شنبه تهران پریدیم از تهران تاکسی داشتیم میریم کراچی اتوبوس قطعی بیاید زمینی بچه قطعی آمده است انشاءالله که باید یریوان برسیم. این نوار را چندی از شهروندان تاجیکستان هنگام بیرون شدن از ایران ثبت کردند. آنها روز 28 فوریه به ارمنستان رفتند. بعد آغاز حمله آمریکا و اسرائیل دهها تاجیکستانی که در ایران بودند این کشور را ترک کرده از راه زمینی به آذربایجان و ارمنستان و ترکمنستان وارد شدند. ماه‌های اخیر تاجیکان برای تجارت و طبابت و جهانگردی به ایران زیاد سفر می‌کردند. سلام، من در دبی قرار دارم در بگیم رایون البرشه. وضعیت امروز خیلی خوب است، یگان چی مشاهده نمی شود. مردم هستن ولی خیلی کم در بیرون. فردوس در دبی با تجارت مشغول است. میگوید 2 روز گذشته صدای ترکیش شنیده میشد و پای هم پیام و هشدار میگرفتند که از خانه نبراید. دیروز شب و چند مرتبه ما شنیدیم در بگیم شهری در رایون شهرده قرار داشتیم. اونجا چند مرتبه امی صدای مشکو میبرامدن و سوت یعنی همون هشداری هم میدادن که مثلا از خانه نبرید، در جای هم قرار بگیریم. بیشتر یک چند بار گران دادن تا خبشینی ها می آمدن. ولی دیگه مردم یک کمتر در ترس بودن، یک کمتر پانیک دادن. مردم زیاد به بیرون می برآمدن، یعنی به همون طرفای باغچه ها و به همونجا بسیار رفتن در بیرون نیستودن. اکنون دیروز ما را بسیار کارخانه ها تعطیل اعلام کردن، گفتن به کارخانه نبرید. بسیار جاها محکم بودن، کار نمیکردن. دیروز همه مردم تعطیل کردن، اما امروز هیچ جب نیست، همه مردم به کار برآمدن. ما امروز در کاریم. خیلی وضعیت خوب است. تجربه دیگر هم هستن اینجا، بسیار خوب هستن، همه کسی زیان نداره، همه خوب هستن. اما در دیدی همه یک کمک خوف ترس هست شایده میشه. هم صحبت ما میگوید حالا نیتی بیرون رفتن از آنجا را ندارد، چون پرواز و راهی خارج شدن هم نیست. یگانه راه این سفر با ماشین به سوی عمان و سعودی است. نگاه میکنیم که ایرپورت ها باز میشوند، بعد شاید راهی برآمده شکستیم. الان همه ایرپورت ها بسته هستند، یگان سامالیات نمیپرند. در جدول پروازهای فرودگاه دوشنبه هم دیده می شود که پرواز به دبی، کویت و برخی از دیگر کشورهای خاورمیانه بیکار شده است. اما هواپیمای سومان ایر نیمه روز 2 مارس از جده به دوشنبه آمده طبق جدول شبانه پروازی بازگشتی انجام داده است. این خط سیر بیشتر برای سفر حج استفاده می شود. اما برخی از زائران تاجیک می گویند در راه بازگشت به مشکل روبرو شدند. یک نماینده شرکت آرمان که زائران را از تاجیکستان به حج عمره می برد گفت آنها از آغاز ناآرامی در کشورهای منطقه هیچ گروه را به عربستان فرستادند. برخی از تاجیکان هم که در اسرائیل کار و زندگی دارند میگویند راه بازگشت بسته و وضع نگران کننده است. اناهی تعدادی خدا خبرنگاری تاجیک که در نزدیکی حیفا زندگی میکند میگوید در این کشور وضعیت کاملا جنگی است. کارخانه ها، مدرسه ها یعنی دانشگاه ها همه جا بستند و طبیعتا هم آنهایی که دانشجو هستند در دانشگاه ها درس میخونند با واسطه آنلاین درس میخونند. دیگر مردم گفته شده است که همیشه خبرها رو دنبال بکنند و وقتی که سیرین زده می شود حتما باید به پناهگاهی که نزد آنها است اونجا بروند و همه منتظر آن هستند که کدام وقت دیگر فرودگاه باز شود و شهروندان خارجی دیگر می توانند پس به کشورهای خود برگردند.
وزارت کارهای خارجه تاجیکستان روز 2 مارس به شهروندان توصیه داد که با توجه به وضع فعلی از سفر به کشورهای خاورمیانه خودداری کنند و اگر در این کشورها قرار دارند به جایهای سیر و دم نروند، حجت و واسطه‌های علاقه خود را همیشه آماده نگه دارند و منتظر خبری رسمی نمایندگی‌های تاجیکستان باشند. حالا رو ریم به آذربایجان. اکثر شهروندان تاجیکستان تلاش دارند با راه زمینی از ایران به ترکمنستان و آذربایجان برسند و بعداً از آنجا به وطن بیایند. دیروز خبرنگار رویترز با گروهی از طبیبان تاجیک هم صحبت شد که هنگام بازگشت از ایران بیماران را نیز با خود به وطن می آوردند. تفصیلات در گزارش کیومرثی‌عطا. با آغاز حمله های امریکا و اسرائیل به ایران در روز 28 فوریه، حریم هوایی شماری از کشورهای منطقه بسته شد و ده ها هزار مسافر و سیاح خارجی در خاورمیانه بند ماندند. خبرنگار رویترز در گذرگاه استره در مرز میان آذربایجان و ایران با شماری از مسافران تاجیکستانی که پس از شروع عملیات اسرائیل و ایالات متحده از ایران بیرون شدند هم صحبت شد. اکثر آنها گفتند که طبیب هستند و برای آموزش و راهنمایی بیماران به ایران رفته بودند. در آنجا جنگ است، برخوردها جریان دارد. از این رو ما برگشتیم. ما همراه یک بیمار هستیم. او سرطان شش دارد. حالا بیمار از گمرک میگذرد. بیمار از خویش و تبار من نیست. او در بیمارستانی بود که من هم آنجا بودم. من طبیب جراح هستم. Не рост. Просто там в больнице был, а я доктор. Да, хирург. همصحبت دیگر خبرنگار رویترز نیز طبیب از تاجیکستان است. Мы пересекли границу из-за войны. ما از سبب جنگ در تهران و دیگر گوشه های ایران مرز را عبور کردیم. ما یک گروه طبیبان در آنجا تعلیم می‌گرفتیم. سفارت تاجیکستان در ایران شماره رسمی تاجیکستانی ها را در این کشور 300 نفر حساب کرده است. سفیر نظام‌الدین زاهدی روز 2 مارس خبر داد که بیش از 200 نفر آنها برای بازگشت به وطن درخواست کمک کرده تا کنون بیش از 60 کس مرز را گذشتند. طبق اخبار رسیده روز دوشنبه امارات متحده عرب در شکل محدود حریم هوایی را باز نموده امکان داد که صدها خارجی از فرودگاه دبی و دیگر امارات این کشور به وطنهایشان برگردند. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید. نزدیکان فضلالدین رسولوف 58 ساله در تاجیکستان میگویند یک سال پیش او را با وعده دادن نفقه بلند به جنگ اوکراین بردند ولی ناپدید شده است. فضلالدین رسولوف در خدمات با رسانه شرکت وایلد بریز در مسکو کار میکرده است. او شهروندی تاجیکستان و روسیه داشته است. سنت الله رسولوف پسر او در صحبت با رادیو آزادی گفت که پدرش را ماه مارس سال گذشته از مسکو به قزان دعوت کردند. با گفته او گویا به فضلالدین رسولوف وعده شده است که 3 ماه در ماریوپل در ساختمان کار میکند و بعدا برایش نفقه خوب معین خواهند کرد. نزدیکانش گفتند که چند ماه او در ماریوپل شهری اشغال شده اوکراین از جانب روسیه بود و با آنها تماس داشت، ولی ماه آگوست سال گذشته او را به منطقه دانباس بردند و با همین ناپدید شد. مقامات روسیه به خانواده او گفتند که او را همچون سربازی به نام و نشان شده جستجو دارند. آمار دقیقی حضور تاجیکان در جنگ اوکراین معلوم نیست. در 4 سال جنگ خبری کشته و ناپدید شدن ده‌ها شهروند و زاده تاجیکستان رسانه شده است. طرح دولتی اوکراین با نام زیستن میخواهم اسم بیش از 3000 زاده تاجیکستان را نشر کرده است که از جانب روسیه مقابل این کشور جنگیده، کشته یا ناپدید شدند.
سپاس که تا پایان برنامه ما رو همراهی کردید. خبرهای از این بیشتر رو در صفحه آزادی‌ارگ و صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک، اینستاگرام، تیک تاک، تلگرام و یوتیوب پیدا کنید. تا برنامه‌های دیگر، خدا نگهدار.